سلام، انسی هستم. شعار من با من بباف. امیدوارم همگی خوب و خوش باشین در ایران و سراسر جهان و منتظر روز هیجان انگیز باشیم. بالاخره ما دست به بافت شدیم. درسته، ما بعد از اینکه چله کشی کردیم، زنجیره بافی انجام دادیم، گلیم بافی زدیم و کدبندی کردیم کارمون رو، الان دارمون آماده هست برای بافتن. 5 رنگ هم داره نقشمون. راستی نقشمون خیلی مهمه. نماد سرو، قراره با هم نماد سرو ببافیم. خیلی هیجان انگیزه. امروز روز بسیار زیبایی برای منه. امیدوارم برای شما هم باشه. یه کاری رو دارم با شما به اشتراک میذارم. یه تجربه‌ای دارم الان انجام میدم که هیچ وقت در طول عمرم انجام ندادم و باعث شما هستیم. پس لایک و سابسکرایب رو بزنید که کانالتون رشد پیدا کنه، تعدادمون زیاد بشه و با هم بهترین ها رو ببافیم. هر نظر و کامنتی هم که دارید برامون بنویسید، برای هممون بنویسید. کامنتاتون رو میخونم، پاسخ میدم و اگه سوالی هم داشتید در حد توان خودم جواب میدم و اگر هم بلد نباشم به جستجوش میپردازم. امیدوارم از بافتن بسیار لذت ببرید و هیچ وقت ولش نکنید. پس بزنیم بریم. الان این دارمون آماده شده، چله کشی شده، کدبندی شده، زنجیرش زده شده و گلیم بافیش هم انجام شده. میخوایم شروع کنیم به بافت. اگر خاطرتون باشه من زمانی که داشتم سیاه بندی رو بهتون میگفتم، براتون فرمولش رو میگفتم، آخرش اشاره کردم که و زمانی که داریم میبافیم هم یه محاسبه کوچولو داره که اونجا باید انجام بدیم تا فرشمون دچار بالا زدگی یا پایین زدگی نشه. بالا زدگی یعنی که بیشتر از اون استانداردی که تو اون ابعاد باید جا بشه بیشتر از اون استاندارد بشه. خیلی دیگه نشون میده خودش رو و نقشه از اون حالتش خارج میشه، حالت کشیده و دراز میشه. زمانی که پایین زده میشه نقشه حالت پخ میشه، انگار چیزی تو سرش زده شده و جمع شده. الان بر اساس رد شمارمون با خطای افقی علامت میذاریم، یک کدی برای خودمون میذاریم. رد شمار این فرش اگه خاطرتون باشه 45. 45 یعنی این که از نظر ارتفاع هم یادتونه که از نظر عرضی گفتیم هر 7 سانت 45 تا گره باید توش جا بشه. تعریف رد شمار بود. تراکم چله در هر 7 سانت بود. الان در هر 7 سانت عمودی هم 45 رج باید جا بشه در این 7 سانت. 45 رو تقسیم بر 7 میکنیم میشه 6 و 14 هم. یعنی در یک سانت که علامت میذاریم 6 و 14 هم 6 و نیم، یه چیزی بین 6 تا 7 تا رج باید بتونیم در یک سانت برای خودمون جا بدیم. اگر جا نشد خیلی تفاوت فاحشه، یعنی اینکه ما نخمون خیلی ضخیمه یا پود ضخیممون خیلی ضخیمه یا خوب نمیتونیم دفعه بزنیم پودها و همه تارها رو سر جاش بنشونیم. یه علتی داره که بعداً باید بررسیش کنیم. الان به طور آزمایشی ما این کار رو انجام میدیم، اما شما بدونید که اون ویدیویی که براتون ضبط کردم و براتون گذاشتم که بر اساس چه ردشماری و چه نوع نخ چله‌ای باید کار برده بشه، چه پود ضخیم باید کار برده بشه و اون نخهایی هم که تهیه میکنید اون دیگه در روش سنتی باید به طور آزمایشی دستتون بیاد که میزان ضخامت یا ظرافت اون نختون چقدر باشه. در همین 1-2 سانت اول هم تکلیفش مشخص میشه. معمولا ما الان گفته بودیم که قرار این کار رو شیرازه متصل انجام بدیم. شیرازه متصل باید براش کناره داشته باشیم. کناره معمولا از رنگ زمینه انتخاب میشه.
رنگ زمینه ما الان تو نقشه قرمز هست. نخی که از رنگ زمینه داریم رو به اندازه 2 متر بر می داریم و دولاش می کنیم، شبیه زنجیر بافی که انجام می دادیم. 2 تا تار زیر و روی هر دو طرف رو عین زنجیره قلاب می کنیم، اینجا رو گیرش میدیم، بهش میذاریم این 2 سر آزاد رو از لای این جفت تار رد می کنیم، از این حلقه در میاریم و میذاریمش فعلا اینجا باشه. برای اون طرف هم همینطور سعی میکنیم اندازه این نخی که به عنوان کناره داریم کار میزنیم بلند باشه که دیگه وسط کار کم نیاریم. حالا وسط کار کم هم آوردیم ایرادی نداره، خیلی کوتاه نگیرید. این جفتار این سمت رو هم میگیریم، دستمون رو میذاریم زیرش و از بین اون حلقه درش میاریم. این الان برای کناره. شما هم میتونید اینو یه طرف کنار بذارید، هم میتونید از انتها شما اینو حالت دوک مانند هر طور که دوست دارید اینو به این شکل میذارید. این قسمت که زیر دست و پا نباشه، یه وقتی هم موقع قیچی کردن بریده نشه، و همین راحتی. الان ما میخوایم بافتمون رو شروع کنیم. توجه داشته باشید که ابزاری که قبلا بهتون معرفی کردم رو همیشه کنار دستتون داشته باشید: قلاب، دفه، سیخ پودکشی و قیچی و نقشه که کشیده شد و پود ضخیم و پود ظریف، همه اینها کنارتون باشه. نقشه همیشه باید کنارتون زیر دستتون یه جایی باشه که کاملا به عددهاش تسلط داشته باشید. الان من به نقشه‌ام که نگاه میکنم، ردیف شماره 1 همش از این نخ سبز رنگ کم رنگ من، چون من 2 رنگ نخ داشتم که در حاشیه و یکی دیگه هم در داخل اون درخت استفاده شده. برای اولین رجمون گفتیم پس تمام رجمون قراره که از این نخ سبز رنگ باشه. این نخ رو معمولا برای هر گره 1 سانت و نیم تا 2 سانت استفاده میکنن. سعی کنید که دستتون رو به زیاد عادت ندید که نختون حرام بشه، بعدن قیچی کنید بریزید دور. به یه میزانی بشه که هم خوب در بیاد، همین که زیادی نباشه. خب شماره 1 ما این نخی رو که کدبندی کردیم، اولین تار رو بر می داریم. این نخ رو میذاریم پشت تار، توسط انگشت شستمون اینو میخوابونیم روی تار و از کنارش تار زیر خودش رو توجه کنید، کنارش، درست کنارش تار زیر خودشه، هیچ تار دیگه‌ای وجود نداره. اونو قلاب میذاریم زیرش، میاریم به سمت بالا و این نوک آزاد نخ سبزمون رو میذاریم لای قلاب و از بین 2 تا تار زیر رومون درش میاریم و توسط انگشت شست و سبابه میکشیم میاریم پایین و این حالت در جایگاه خودش رها نمی کنیم. سعی میکنیم اینو جایگزین کنیم و با این قلابمون که گفته بودیم مخصوص قطع کردنه، اینجا الان دیگه کاربردش رو شما میبینید. قطع میکنیم و همین راحتی شما الان یه گره زدید.
ما باید این 71 گره رو به همین شکل انجام بدیم طبق نقشه خودمون. نگاه کنید. من سعی میکنم صحبت کمتر بکنم ولی باید چند تای اول رو به شما بگم. یه بار دیگه میذاریم دومین شماره، زیرش میخوابونیم سرش رو، از کنارش نخ زیر رو بر میداریم، میذاریم لایه روی داخل اون حلقه قلاب و از بین دو تا تار زیر رو در میاریم. این گره ترکیه ما هستش، به همین راحتی و میبریمش. تلاش کنید که شماره ها رو کنار هم بردارید که یه وقتی اشتباهاً جا نذارید، چون بعداً اون جاها خالی میمونه و هیچ کارشون نمیتونید بکنید. دوستان گرامی، من زیرنویس فارسی میذارم به دو دلیل. یکی این که برای عزیزانی که از لحاظ شنوایی دچار مشکل هستند، کم شنوا هستند یا ناشنوا هستند، اونها هم بتونن بخونن، شاید دوست داشته باشن که قالیبافی رو یاد بگیرن. و یه دلیل دیگه هم اینه که عزیزانمون در سراسر دنیا بتونن با زدن روی اون دکمه CC بتونن برگردونن به هر زبانی که هستن. الان یوتیوب این توانایی رو داره که تبدیل کنه زبانها رو به هم دیگه. برای همین میذارم و چنانچه این نوشته ها شما رو اذیت میکنه میتونید برش دارید، آف کنیدش، اون قسمت رو خاموشش کنید. من هنوز خودم این کار رو انجام ندادم ولی شنیدم که میشه این کار رو کرد. یه آزمایش کنین، ضرر نداره.
این رج رو تا آخر ادامه میدیم. بعد میایم که با هم بعد از هر رجی که میبافیم قرار شد که چی بزنیم؟ یه پود ضخیم رد کنیم و یه پود ظریف. الان من این کار رو انجام میدم، تا آخر اینو انجام میدم، شما هم انجام بدین. بعد میایم با هم دیگه پود ضخیم و ظریف رو میزنیم. این هم از رج اول که 71 دونه طبق نقشه‌ای که داشتم از این رنگ نخ بافتم. 71 گره رو زدم. یه چیزی همون اول بهتون بگم، من اون چند تا دونه‌ای که ابتدای کار زدم وقتی که می آوردمش پایین در ادامهش احساس می کردم که این نخ خوب نمیشینه بین چله ها، حالت برآمده داره و این نشون میده که این تعداد لایه هاش زیاده و ضخیم هست برای این چله کشید. در تجربه اینو متوجه شدم. بهتون بگم که من چی کار میکنم. این نخهای کاری که ما داریم، نخها معمولاً بسیاری از اونها حالت رشته‌ای هستن. شما میتونید به تعدادی که میخواید از رشته ها رو خیلی آروم، چون بذارید که آروم پیش بره، دونه دونه در بیارید، رشته ها رو دونه دونه در بیارید و تعداد رشته ها رو کم کنید. هم به همین راحتی ضخامت کارتون، ضخامت این نخ کم میشه. الان مثلا برای من ضخامت 4 تا کفایت میکرد. 4 تا رشته کافی بود. اینا رو هم به هیچ وجه دور نریزید، برای اینکه خیلی با ارزش هستند و اسراف نکنید که کم نیارید. این دو رشته رو با هم جفت میکنید و سر و تهش رو میشه 4 تا. این هم کاربرد داره، چیزی نیست که دور ریخته بشه. بعد اینها رو هم که دارید، این 4 تا رو استفاده میکنید و تموم شد. اون بقیه رو هم همین کار رو میکنید. این هم یه روش تجربی هستش که من در طول این سالها متوجه شدم. شما حتما لازم نیست که برید دوباره بگردید یه نخ دیگه پیدا کنید. میتونید با این ترفندها کارتون رو پیش ببرید. الان این بعد از اینکه این رج رو بافتیم قراره که پود ضخیم و پود ظریف بزنیم. پود ضخیم گفته بودیم که چیکار میکنیم؟ تمام رشته هایی رو که ما الان از زیر میان بالا، ببینید اینا رشته هایی هستن که تارهایی هستن که از زیر اومدن بالا، اینا رو بر میداریم. کاملا ضربدریش رو ببینید. میذاریم انتهاش. در میاریم و من احساس میکنم که این نخ مثل این پود ضخیم هم تعداد تارش زیاده، ایرادی نداره. یه تارش رو کم میکنم ببینم. اصول همونه. دستمون رو این سیخ پودکشی رو حالت اوریب میکنیم و گفتیم که باید تا انتها، یعنی اون قسمتی که کناره هم داره پود ضخیم و ظریف رد بشه. یادمون نمیره.
و برای اینکه اینو اینجا قفل کنیم از دو سه تا رد میکنیم و بعد درست از بیخش میبریم. لازم نیست که حتما از ابتدای کار شروع کنید. شما برای اینکه اول کار هستید از همین مقدار کم شروع میکنید، زاویه میدید به سیخ پودکشیتون و میذارید زیر این تارهایی که از زیر اومدن، تارهای رو نیستن، تارهای زیر هستن. نخ رو میذارید تو این حلقه و آروم از بین چله ها رد میکنیم. یادتون باشه وقتی اینجا رسیدین این قسمت رو زیاد نکشین که کارتون در نهایت یه وقت جمع بشه. همیشه آزاد بذارید. با ناخنم بهش کمک میدم که یه وقت تار دیگه ای رو نگیره. این قسمت الان برای اینکه ابتدا و انتها سردرگم نشیم میتونیم از اینجا کمک بگیریم، مثل همون روش تارهای زیر رو از بین چله ها در بیاریم و بکشیم بالا. با دفعه میکوبیمش و بعد نوبت پود ظریف میشه. پود ظریف رو گفته بودیم در چله کشی یک طرفمون به این شکل از بین این وسط تارهای زیر و رومون رد میکنیم. و آروم میاریمش پایین. من برای اینکه راحت بتونم از بین این چله رد کنم، دوک بزرگی بود. این اشتباه نکنید، این دوک خیاطی نیست. البته شما میتونید در ابتدای کار با دوکای نخای خیاطی هم این کار رو بکنید، ولی این نخا بسیار محکم هستن و پاره نمیشن. نخایی که برای خیاطی ممکنه پاره بشه ولی اینا پاره نمیشه. و این هم میتونید از همون جاهایی که ابزار تهیه میکنید تهیه کنید. خب روشش رو که ما میدونیم، خیلی آروم با 2 تا 3 تای
اول این شونه های اولش، 2 تا ستای اولش سعی میکنیم که نخ رو بیاریم پایین و این دستمون هدایت میکنه شلی و سفتی کار رو. اگر فکر میکنید به این شکل براتون سخته، میتونید این نخ رو با انگشتتون تیکه تیکه بردارید. به این شکل، به این شکل برمیدارید و همچنان با صبوری و گوش دادن به نوای موسیقی دفه که بسیار دلانگیزه. من عاشق این صدای دفه هستم. اینو هم یادتون باشه که یا به این شکل یا به این شکل دفه بزنید که مچ دستتون آسیب نبینه. خب من پیشنهاد میکنم برای اولین کارهاتون حتما رنگ نخی که باهاش کار میکنید، پود ظریفتون منظورمه، رنگ تیره باشه که این قسمت شما بتونید کاملا مشاهده بکنید. یه وقت اگر کشیدگی باشه ممکنه با همرنگی با نخ چله شما متوجه نشید. خب تبریک میگم بهتون. یه رج بافتیم، یه پود ضخیم رد کردیم، یه پود ظریف رد کردیم. این الان در واقع یه رج بافته شد. برای رج بعدی قبل از اینکه شروع کنیم این کناره‌ای که با هامونه همزمان با کارمون اینو بالا میبریم. میایم اون 2 تا جفت تاری که داشتیم رو، اشتباه نکنید تار دیگه ای رو نگیرید، از پشت این رو از پشت کار رد میکنیم و دوباره میذاریمش اون پشت. یه وقت لازم میشه که مثلا شما مجبور میشین 2 بار رد کنید. فعلا 1 بار کفایت میکنه برای من. خب این طرف هم همینطور. این جفتار رو بر میداریم از این طرف یا اون طرف خیلی فرقی نمیکنه. شما یه جهت رو که گرفتید همیشه در همون جهت پیش برید که یک نواخت کارتون پیش بره. الان این رج بافته شد. رج بعد دوباره مراجعه میکنیم به نقشمون. نقشمون بهمون میگه که دونه اول و دونه آخر، یعنی گره اول و گره آخرمون
باید از همین رنگ کم رنگ باشه، ولی بقیه نخ پررنگه. پس ما بهترین کار اینه برای اینکه اشتباه نکنیم بیایم اون تعداد نخی که کمتر هست اونو اول ببافیم و بعد بریم نخ بیشتر رو شروع کنیم به بافت زدن. الان ما اول و آخر رو طبق نقشه اون کمتری رو میزنیم، گره رو منظورمه. اولین شماره 1 میاریم جلو، از پشتش رد میکنیم، تار زیر کنارش رو میگیریم و با توسط قلاب اون سر آزاد رو از بین 2 تا تار زیر رو رد میکنیم به همین راحتی. و اینجا میتونید شما قد پرزهایی که قراره که قطع کنین رو اینجا تنظیم کنید. بعد با انگشتتون میارید روی کار میخوابونید، قطع میکنید. این اولی. آخری هم که شماره 71 بود. تار رو بر میداریم، نخ رو از پشتش رد میکنیم، تار زیر رو با قلاب میاریم از بین 2 تا چله رد میکنیم، بین 2 تا تار زیر رو میاریم پایین و در جایگاه خودش محکم میکنیم و یه قطع میزنیم اینجا. الان از شماره 2 نقشمون میگه از شماره 2 تا شماره 70 باید رنگ چی بشه؟ این سبز دیگه ای که داریم. الان دیگه داره نقشمون، حاشیه‌مون شکل میگیره. این رو انتخاب کردیم برای این کار. شماره 2. خب برای اینکه حواسمون باشه میایم شماره 71 رو که از اون رنگ برداشتیم، 70 رو هم از این رنگی که قراره که بشه جدید بشه میزنیم گرمونو. دیگه خیالمون الان راحته، دیگه کلش رو باید بین اینا از همین نخ سبز دیگه‌ای که داریم استفاده کنید. اگر یک صفحه تیره رنگ پشت کارتون قرار بدید، یه تکیه‌گاه چیزی باشه، یه صفحه مشکی باشه پشت کار، این سطح کار چون سفیده تارها رو ممکنه یه وقت اشتباه بگیرید، اون باعث میشه که شما خیلی راحت تر بتونید کار انجام بدید. این تارهای زیر رو اشتباه نمیشن. پس ما شروع میکنیم با خیال راحت، میدونیم که تا آخر این رج بقیهش از همین نخه. تار رو بر میداریم، میذاریم پشتش، با انگشت شستمون اینو جهت میدیم، تار زیر کنارش رو بر میداریم، رد میکنیم از بین تار زیر رو. خب من اینجا فکر میکنم دیگه ویدیو طولانی میشه اگر من بخوام بذارم. من این رج رو میبافم، دوباره طبق این نقشه رج بعد رو میام با شما میگم که چجوری قراره بشه. به امید اینکه همه شما اون مراحلی رو که من براتون گذاشتم قبل از اینکه به اینجا برسین رو انجام داده باشید
به اندازه کافی احساس کنید که اون آزمایشات رو انجام دادید، تمرین ها رو کردید و دیگه خیالتون راحته از این جهت که این چلتون چله‌کشی خوبی هستش. از طریق این قسمت پیچ هایی که داره شلی و سفتی کارتون رو متوجه میشید. آزمایشی میتونید بکنید وقتی که یه تار رو میکشید نباید جلوتر از این نختون بیاد. اگه خیلی جلو بیاد یعنی که تارتون شله. این وقتی هم ولش میکنید این سریع بر میگرده، ولی اگر تاری که شل باشه سریع بر نمیگرده. شما مجبورید که البته خوبی های این دار هست که از طریق این پیچ ها میتونید شل و سفت کنید. روز و شب خوبی براتون آرزو میکنم. امیدوارم که حالش ببرید.